سلام، به کانال یوتیوبی فن فیلم خوش اومدین. من صبحانم و در ادامه معرفی بهترین فیلم های جهان به معرفی 10 فیلم برتر لئوناردو دیکاپریو میپردازیم. امیدوارم که ویدیو قبلی با موضوع بهترین فیلم های براد پیت رو دیده باشین و استفاده کرده باشین. طبق روال قبل از معرفی یک بیوگرافی مختصر از این بازیگر میگیم و بعدش میریم سراغ فیلماش. لئوناردو ویلهام دیکاپریو متولد 11 نوامبر 1974 که زمان ضبط این ویدیو 47 سالشه. بازیگر و تهیه کننده آمریکاییه. بیشتر شهرتش به خاطر بازی تو فیلم‌های زندگی نامه‌ای و دورانیه. افتخاراتش شامل یه جایزه اسکار، یه بفتا و 3 تا گلدن گلوبه. از 1980 تا همین الان مشغول فعالیته و ننه باباش وقتی که فقط 1 سالش بوده از هم جدا شدن. تا حالا ازدواج رسمی نکرده ولی با خانواده‌های مختلفی از جمله ژیزلی بینچنی، بار رافائلی و کامیلا مورون که همین تازگی ازش جدا شده و یه عالم جنجال به پا کرده تو رابطه بوده. بچه هم هیچی نداره. خب بریم سراغ فیلماش. تایتانیک که مطمئناً اکثرتون اسمشو شنیدین، ساخت سال 1997 با کارگردانی جیمز کامرونه و هنرنمایی لئوناردو دیکاپریو، کیت وینسلت و بیلی زینه. یه درام رمانتیک عاشقانه است که زمانش 194 دقیقه است. میشه گفت که معروف ترین فیلم رمانتیک و عاشقانه دنیا با اختلافه. ساخت آمریکا، استرالیا، کانادا و مکزیک که برای بالای 12 سال مناسبه. در جریان سفر با تایتانیک روز یه دختری از خانواده ثروتمند که میخواد بره آمریکا و اونجا میخوان به زور شوهرش بدن و همین خاطر میخواد خودکشی کنه و جک که یک مسافر فقیر از قسمت درجه 3 کشتیه میاد و نجاتش میده و یه دل نه صد دل عاشق هم میشن. ولی از بخت بدشون کمی بعد تایتانیک به یه کوه یخ شناور میخوره و کم کم غرق میشه و ادامه داستان. نکته جالب اینه که کشتی تایتانیک واقعی بوده. سازندش هم گفته بود که خدا هم نمیتونه اونو غرق کنه و جالبه قبل اینکه اولین سفرش رو بتونه تموم کنه غرق میشه. حدود 200 میلیون دلار خرجش کردن و 2 میلیارد و 200 براشون داشته. امتیاز فیلم 7.9 از حدود 1 میلیون 200 رای دهنده است که خیلی قابل توجهه. فیلمش خیلی عالیه. من دوست دارم از ذهنم پاک شه که یه بار دیگه بتونم ببینمش. پس اگه هنوز ندیدینش خوش به حالتون. اگه میتونی منو بگیر. فیلم دوم لیست محصول سال 2002. یه درام بیوگرافی جنایی، زمانش 141 دقیقه است با کارگردانی استیون اسپیلبرگ و بازیگری لئوناردو دیکاپریو، سلطان تام هنکس و کریستوفر واکن. مناسب برای بالای 13 سال و ساخت آمریکا و کانادا است. داستان واقعی درباره پسر 19 ساله‌ایه که پدر خلافکارش رو به عنوان الگو انتخاب میکنه و میلیون‌ها دلار از طریق خلبانی، پزشکی، دادستانی و غیره به دست میاره، در حالی که نه برای خلبانی آموزش دیده، نه پزشکی و نه دادستانی. نکته جالب این که سریال ایرانی مرد هزار چهره رو از روی این فیلم ساختن. 52 میلیون هزینه ساختش شده که 352 میلیون براشون کش ساخته و امتیازش هم 8.1 از حدود 972 هزار رای دهنده است. فیلم خیلی پرشور، انرژی بخش و دیدنیه. حتما ببینید و از دیدنش لذت ببرید. و اما گرگ وال استریت و باز درخشش لئوناردو دیکاپریو در کنار مارگو رابی و جونا هیل با کارگردانی مارتین اسکورسیزی. ژانر این فیلم بیوگرافی جنایی، درام و کمدی با زمان 180 دقیقه. محصول کشور آمریکا سال 2013 و مناسب برای افراد بالای 18 ساله. داستان فیلم هم به زندگی واقعی جردن بلفورد میپردازه، از زمان قدرت گرفتنش به عنوان دلال سهام تا سقوطش به عنوان یک مفسد خلافکار. بودجه ساخت فیلم 100 میلیون دلار بوده که 392 میلیون دلار فروش داشته. امتیازش هم 8.2 از حدود 1 میلیون 400 هزار رای دهنده است. دیکاپریو بعد از معروفیتش به عنوان یک قهرمان احساسی تو فیلم تایتانیک سعی کرد این چهره رو از خودش با بازی کردن تو فیلم‌های با ژانرهای کاملا متفاوت از بین ببره.
یکی از این فیلم ها تلقین است، محصول سال 2010، یه فیلم اکشن علمی تخیلی ماجراجویی و هیجان انگیز با کارگردانی کریستوفر نولان، نابغه فیلم های علمی تخیلی. تو این فیلم جوزف گوردن و الیوت پیج به همراه دیکاپریو نقش آفرینی کردند و زمان فیلم هم 148 دقیقه است، مناسب برای بالای 16 سال و ساخت کشورهای آمریکا و انگلیسه. دامکاپ دزد ماهریه که اسرار و اطلاعات با ارزش مورد نیاز شرکت‌های تجاری چند ملیتی و سازمان‌های جاسوسی رو وقتی که افراد خواب هستن و ذهنشون تو آسیب پذیرترین حالت ممکنه می‌دزده. و ادامه داستان. با بودجه ساخت 160 میلیونی که حدود 836 میلیون فروش کرده. امتیاز فیلم 8.8 از حدود 2,300,000 رای دهنده است. این فیلم فروش و امتیاز عالی داره و مثل بقیه فیلم‌های نولان ذهنتون رو درگیر میکنه. گتسبی بزرگ، پنجمین فیلم فهرست، محصول سال 2013. کارگردانی این فیلم به عهده باز لورمن بوده و بازیگرایی همچون لئوناردو دیکاپریو، کری مولیگان و جول اجرتون توش بازی کردن. نیک کاراوی که تو جزیره لانگ زندگی میکنه درباره زندگی مرموز و اسرافکارانه همسایه خودش گتسبی کنجکاو میشه و میره که ببینه چه خبره و همین فضولی خط داستانی این فیلم رو شکل میده. این فیلم یه درام عاشقانه است که 143 دقیقه است، ساخت آمریکا و استرالیا با هزینه حدود 190 میلیون دلاره که 353 میلیون فروش براشون داشته و بالای 12 سال میتونن ببینن. امتیازش هم 7.2 از حدود 543,000 رای دهنده است. و اما رتبه ششمین فیلم خفن دیکاپریو میرسه به رفتگان، محصول سال 2006 آمریکا و هنگ کنگ. ساخته شده توسط کارگردان گرگ وال استریت یعنی مارتین اسکورسیزی با بازی لئوناردو دیکاپریو، مت دیمن و جک نیکلسن که همشون بازیگرای خیلی خوبی هم. به خصوص جک نیکلسن دیگه خیلی خوبه. درباره یه پلیس مخفی و یه جاسوسه که تو کار هم فضولی میکنن و سعی میکنن که از هویت همدیگه سر در بیارن و به یه گروه گنگستری تو جنوب بوستون نفوذ میکنن و داستان جذابی شکل میگیره. زمان فیلم 151 دقیقه است، مناسب برای بالای 16 ساله. هزینه فیلم هم 90 میلیون دلاره که 290 میلیون دلار براشون فروش داشته. امتیازش هم 8.5 از حدود 1,300,000 رای دهنده است. و اما فیلم هفتم، جانگو رها شده، سال 2012 ساختنش، محصول آمریکاست با کارگردانی دیوونه معروف کوئنتین تارانتینو و بازی جیمی فاکس، سلطان کریستوف والتز و لئوناردو دیکاپریو. دکتر کین شولتز که خلافکارا رو میگیره و میکشه و جایزه‌شون رو میبره، یه برده سیاه به اسم جانگو میخره که تو این کار بهش کمک کنه. بعد اینکه یه عالم خلافکار میگیرن و میکشن و با هم دوست میشن، دکتره تصمیم میگیره که به جانگو کمک کنه تا زنش رو از دست یه مزرعه دار ثروتمند بیرحم بیناموس به اسم کلوین کندی یا همون دیکاپریو خودمون نجات بده. و داستان فیلم اینطوری شکل میگیره. یه درام وسترن با زمان 165 دقیقه و مناسب برای بالای 17 سال. 100 میلیونی خرجش کردن و 425 میلیون براشون ساخته. امتیازش هم 8.4 از حدود 1,500,000 رای دهنده است. و اما فیلمی که خودم به تازگی دیدمش، هم خیلی تعجب کردم و هم خیلی خوشحال شدم که همچین فیلم باحالی تا الان از دستم در رفته بود. فیلم هوانورد، محصول سال 2004، یه فیلم بیوگرافی و درام با کارگردانی مارتین اسکورسیزی. داستان زندگی هوارد هیوز، کارگردان و تهیه کننده و خلبان معروف آمریکایی از آخرای دهه 1920 تا وسطای دهه 1940 رو نشون میده. این مومن هی دنبال شکستن رکوردهای سرعت و فاصله پروازه و در این حال بنده خدا به اختلال وسواسی جبری مبتلاست. بازیگرای این فیلم لئوناردو دیکاپریو، بانوان کیت بلنشت و کیت بکینسل با زمان 170 دقیقه که مناسب برای بالای 13 ساله. محصول آلمان و آمریکاست که 110 میلیون دلار هزینه ساخته شده و 213 میلیون فروش کرد. امتیازش هم 7.5 از 362,000 رای دهنده است. در کل فیلم خیلی خوبیه. لئوناردو هم خیلی خوب تونسته که نقش هوارد رو بازی کنه. و اما رتبه 9 میرسه به فیلم بازگشته، یه فیلم خفن محصول سال 2015 با ژانر اکشن، بیوگرافی، تاریخی، درام، ماجراجویی و وسترن که لئوناردو خیلی نقش متفاوتی رو نسبت به بقیه فیلماش داشته.
یه شکارچی پوستی که موقع شکار یه خرس قهوه‌ای بهش حمله میکنه و 2 نفری که همراهش بودن وسایلشو میدزدن و نیمه جان رهاش میکنن. ولی از اونجایی که خیلی سگجونه، جون سالم به در میبره و 350 ماه رو تو طبیعت وحشی میگذرونه تا اون عوضیایی که بهش خیانت کردن و پیدا کنه. کارگردانیش هم به عهده الخاندرو گونسالس اینیاریتو و بازیگراش هم لئوناردو دیکاپریو، سلطان تام هاردی و ویل پورتر. مناسب برای بالای 16 ساله، ساخت آمریکا، هنگ کنگ و تایوانه. زمانش هم 156 دقیقه است. 135 میلیون خرجش کردند و 533 میلیون دلار براشون داشته. امتیاز فیلم 8 از حدود 800,000 رای دهنده است. فیلم خیلی خفنیه، بازیگراش خیلی خفنن، امتیازش خیلی خوبه، حتما ببینید. و اما رسیدیم به آخرین فیلم، جاده انقلابی، محصول سال 2008. تو این فیلم دوباره لئوناردو دیکاپریو و کیت وینسلت کنار هم قرار گرفتن تا یه درام عاشقانه رو خلق کنن. با کارگردانی سم مندز، برای بالا 12 سال مناسبه، 119 دقیقه است و محصول آمریکا و انگلیسه. داستان درباره یه زوج جوونه که میخوان به راحتی و آسایش برسن در حالی که تو دنیایی پر از آداب و رسوم گیج کننده بدون ایمان زندگی میکنن و با دروغ و خودفریبی روی میارن که نتایج خوبی براشون نداره. هزینه فیلم 35 میلیون دلار بوده که 76 میلیون فروش کرده. امتیازش هم 7.3 از حدود 214,000 رای دهنده است. این هم از 10 فیلم برتر لئوناردو دیکاپریو که خدمتتون معرفی کردیم. دیکاپریو یکی از بهترین و پولسازترین بازیگرای هالیووده، به طوری که تا سال 2019 فیلماش بیش از 7 میلیارد و 200 میلیون دلار تو کل جهان فروش داشته و 8 بار به عنوان گرانترین بازیگر سال ازش یاد شده. این فیلمایی هم که معرفی کردیم همه فروش بالا، امتیاز خیلی خوب و موفقیت‌های چشمگیری توی فروش داشتن. پس سعی کنید که حتما ببینینشون و از دیدنشون نهایت لذت رو ببرید. ما همچنان به معرفی بهترین فیلم‌ها و سریال‌ها با قدرت ادامه میدیم. پس سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که موقع انتشار ویدیو جدید با خبر بشید. مرسی که باز همراهمون بودید. مراقب خودتون باشید.